عرض سلام و ادب خدمت والدین محترم. شجاعتی هستم. امروز قراره در رابطه با یه سری مطالب و موضوعاتی که والدین توی شورای مدرسه مطرح کرده بودن صحبتی رو داشته باشیم. امید است که به حال این مطالب و گفتگوها بتونه کمکی برای والدین و دانش آموزان محترم باشه. یکی از موضوعاتی که بیشتر والدین روش تاکید داشته باشند و داشتن نحوه شیوه مطالعه بود که بچه‌ها به چه شکل مطالعه کنند یا چگونه برنامه‌ریزی کنند برای وضعیت درسی خودشون. البته خب شیوه مطالعه هر کسی، چون انسان‌ها با هم دیگه متفاوت هستن، هر فردم میتونه شیوه مطالعه متفاوتی رو داشته باشه و برنامه‌های متفاوتی را نیز برای مطالعه برای خودش داشته باشه. حالا اینکه بعضی از دانش آموزها مشکل دارن تو بحث مطالعه یا وقت کافی رو نمیذارن، خب یه سری عوامل برمیگرده که این عوامل اگر برطرف نشه خب خیلی، حالا خود بحث برنامه‌ریزی یا خود شیوه مطالعه ممکنه خیلی کمکی نکنه به فرد. و اینها اینه که در وهله اول ما فکر میکنیم اگر این مسئله برای دانش آموز روشن باشه که چرا میخواد مطالعه کنه و خودش این ضرورت رو تشخیص بده، قطعا خیلی میتونه بیشتر به این دانش آموز کمک کنه که نتیجه بهتری رو از برنامه‌ریزی یا شیوه مطالعه خودش رو بگیره. و معمولا والدین به خصوص تو سن نوجوانی زیاد تو این مسئله با بچه هاشون درگیری رو دارن یا تنش دارن که حالا وقت کافی رو برای مطالعه نمیذارن یا نمیخونن و اصرار و فشارهای زیادی رو روی دانش آموز وارد میکنن تا بتونه به سمت یک مطالعه درست رفتار کنه و کشیده بشه اینها. در حقیقت اینه که این توصیه ها ممکنه در کوتاه مدت تأثیر داشته باشه، ولی واقعا در بلند مدت تأثیر آنچنانی رو نداره، زیرا که به اعتقاد ما اینه که نوجوان باید خودش ضرورت انجام مطالعه یا ضرورت انجام برنامه ریزی رو داشته باشه و انگیزه های درونی رو برای مطالعه درش باشه تا بتونه از یک شیوه مطالعه درست یا یک برنامه ریزی درست استفاده کنه. اینه که بیشتر مواقع واقعا این توصیه رو به والدین داریم که سعی کنن واقعا از فشارها، اصرارها یا خدای نکرده تهدیدها رو برای سوق دادن دانش آموز به سمت مطالعه پرهیز کنن، چون کمک آنچنانی نخواهد کرد. همونطور که عرض کردم، به هر حال هر دانش آموزی میتونه به شیوه خاص خودش اون چیزی که احساس میکنه میتونه بلد باشه یاد بگیره و تو ذهنش به اون این مطلب استفاده کنه و مهم هم نیست که حالا این شیوه از نظر فرد دیگه درست باشه یا غلط، مهمه که خود فرد احساس کنه که نیازهای اون در این مطالعه، در این شیوه مطالعه برطرف میشه و یادگیری اون میتونه یه یادگیری مناسب و خوبی باشه و از عهده پاسخگویی به درس و سوالات بتونه بر بیاد. همونطور که عرض کردم، چون افراد متفاوت هستن، شیوه مطالعه افراد نیز متفاوته و به همین خاطر اگر که فرد بتونه اون شیوه مطالعه خودشو یا سبک مطالعه خودشو بهتر بشناسه، قطعا میتونه بهش در بازده بیشتر کارش و عمل کردش بیشتر بهش کمک کنه. شیوه هایی رو که معمولا به عنوان حالا سبک یادگیری یا شیوه های مطالعه ازش یاد میشه، شیوه دیداری، شیوه شنیداری، شیوه کلامی و شیوه حرکتی است. حالا سعی میکنیم که بر اساس این شیوه ها واقعا توضیحات بیشتری رو در این زمینه خدمت شما داشته باشیم. اما در مجموع منهای بحث شیوه مطالعه، عادت های مطالعه درست و خوب قطعا میتونه یکی از راهبردهای مناسب برای هر مطالعه‌ای باشه و بنابراین یک فرد علاوه بر اینکه حالا به چه سبکی میتونه مطالعه کنه و یادگیری خودش رو افزایش بده، نیازمند این هست که اون فضای مطالعاتی صحیح رو نیز برای خودش آماده کنه. قطعا زمانی که فرد به سمت مطالعه میاد، اگر این فضای مطالعه مناسبی نباشه، ساکت نباشه، شلوغ باشه، رفت آمد باشه یا
وسائل یا مسائلی که به هر حال بیشتر این فضا رو شلوغ میکنه یا باعث حواس پرتی دانش آموز میشه، قطعا میتونه در عدم یادگیری فرد کمک کنه یا حتی خسته کنه فرد. اینی که معمولا توصیه میشه در یک فضای مناسب، در یک فضای آرام، در یک فضایی که میزان شلوغی به حد اقل هست و فرد فقط چیزهایی رو که نیاز داره، کتابها یا جزوه‌ای رو که نیاز داره کنار خودش داشته باشه، بتونه برای خودش فراهم کنه تا از این فضا به شکل مناسبی استفاده کنه. و اینکه واقعا در یک زمان مناسب، در هر زمانی واقعا فرد ممکنه احساس کنه مثلا تو این ساعت بهتر یادگیریش هست و بهتر میتونه مطالب رو به ذهن بسپاره. معمولا حالا مثلا بعد از غذا خوردن توصیه میشه که نه، چون به هر حال دستگاه گردش خون به سمت گوارش فرد میره و این باعث میشه که خون کافی به مغز نرسه و فرد احساس حالا کسالت یا به نوعی بیحالی بیشتری رو داشته باشه. اینی که معمولا توصیه میشه تو این اواصل مطالعه نشه، یا در اواخر شب که فرد در حال خسته است و احساس خواب‌آلودگی میکنه، باز این زمان زمان مناسبی برای مطالعه نیست. بنابراین خود فرد بیشتر میتونه تشخیص بده در کدام زمان بازده مناسبی رو داره نسبت به وضعیت مطالعهش. مسئله بعدی مسئله مقدار یا زمان مطالعه مناسب هست. متاسفانه بعضی از دانش آموزها این ضرورت رو درک نمی کنن و همینطور که فرض کن در کلاس ابتدایی خودشون از یک زمان خاصی استفاده می کردن، همین زمان رو وارد فضای متوسطه می کنن و سعی می کنن با همون میزان مقدار یا با همون سبک مطالعه رو ادامه بدن که قطعا نمیتونه جوابگو باشه. اینه که ضرورت تغییر ساعت مناسب یکی از مواردی است که بایستی دانش آموز بهش توجه کافی داشته باشه و بدونه که برای این درس چقدر نیاز داره زمان بذاره و اون زمانم متناسب با نیازهای خودش هست. و اینها بعضی اوقات دانش آموز ممکنه احساس میکنه که من این درس رو یاد نمیگیرم، یا توی ریاضی یا توی فیزیک یا توی عربی یا توی شیمی ضعیف هستم. وقتی که ساعت مطالعه پرسیده میشه احساس میکنیم که واقعا اون ساعت اصلا ساعت مناسب، نیم ساعت میخواد بشینه بخونه و یاد بگیره و چون یاد نمیگیره اون مقدار زمان زمان مناسبی نیست، احساس میکنه که ممکنه تو این درس ضعیف باشه. بازخورد منفی که به خودش میده باعث میشه که از نظر روحیه‌ای ضعیف بشه و یواش یواش نسبت به اون درس و حتی درس‌های دیگه نیز احساس خوبی رو نداشته باشه و انگیزه ادامه مطلب رو نداشته باشه، به خصوص اینکه اگر در امتحانات هم نمره مناسبی رو نمیتونه کسب کنه، این بازخورد غلط یا بازخورد نامناسب باعث میشه که روحیه فرد به تدریج ضعیف بشه و امیدواری اون کاهش پیدا کنه و بنابراین به نوعی از دروس مختلف بخواد فاصله بگیره. در حالی که اگر این زمان یک زمان مناسبی باشه و فرد وقت کافی رو برای مطالعه بذاره، شاید واقعا خیلی راحت درس رو متوجه بشه. مطالعه در مکان مناسب که باز توضیح داده شد که این مکان مکانی نباشه که شلوغ باشه، رفت آمد باشه، سر صدا باشه، جلو تلویزیون باشه یا نمیدونم کنار کامپیوتر باشه، اینها قطعا میتونه حواس پرتی فرد رو افزایش بده و فرد نتیجه مناسب از عملکرد خودش رو نداشته باشه. این که واقعا فرد به صورت منظم و روزانه مطالعهش رو داشته باشه از مواردی است که باز مطرح میشه که دانش آموزا سعی کنن واقعا به صورت منظم و روزانه هر درس رو در حالا قسمت بعد خواهیم گفت به صورت جلسات کوتاه برای مطالعه انتخاب کنن و سعی کنن به صورت روزانه درس رو همراه با کلاس پیگیری کنن. بعضی از دانش آموزا خب این روند رو ندارن و حالا یا به علت اینکه حجم درس ها در ابتدا کم هست یا اینکه درس خیلی ساده است این زمان رو در نظر نمی گیرن و بعد از مدتی به علت افزایش حجم دروس امکان ادامه یا از عهده برآمدن مطالب رو ندارن و همین خاطر ممکنه باز احساس زدگی در یا ناامیدی نسبت به از عهده برآمدن مسائل رو نداشته باشن و باعث بشه که تو درس ها دچار ضعف و ناتوانی بشن.
معمولا توصیه میشه همونطور که عرض کردم به جایی که جلسات طولانی مدت روی درس بذارید بتونید جلسات درستون رو کوتاه کنید، چون تحقیقات نشون داده شده که هر چقدر این زمان جلسات کوتاه تر باشه میزان یادگیری فرد بهتر و بیشتر خواهد بود. مثلا شما اگر قرار یه درس فیزیک رو مطالعه کنید، اگر 4 ساعت قراره پشت سر هم فیزیک رو مطالعه کنید، میزان یادگیری شما نسبت به زمانی که همین درس رو اگر بیاید به 8.30 دقیقه ای تقسیم کنید کمتر خواهد بود. تو زمانهای 30 دقیقه ای مطمئناً بازخورد شما یا یادگیری شما خیلی بهتر خواهد بود و مطالب رو خیلی راحت‌تر به یاد میارید. و اینها اینه که سعی کنید زمانها رو کوتاه بگیرید و تا به درس‌های متفاوت هم نیز بتونید برسید. همطور که عرض کردم در موقع خوندن بتونه فرد مطالب رو متوجه بشه، درک کنه، اون چیزی رو که از مطلب فهمیده برای خودش بتونه بیان کنه، خلاصه نویسی کنه، یا به زبان خودش بتونه مطالبی رو که خونده بیان کنه. در حقیقت یه مطالعه فعال شامل این هست که فرد همزمان با خوندن مطالب، صرف فقط چشممون روی خطوط کتاب باشه، نه اینکه واقعا بتونم مطلبی رو که خوندم بدونم چی بود، در رابطه با چه موضوعی بود، چه سوالاتی احتمالاً میتونم از این متن بیرون بیارم، این مطلب رو به شکل خلاصه بیانش کنم یا به زبان خودم برای خودم بنویسم. اینها میتونه یه سبک مطالعه فعال باشه که قطعا در یادگیری اثرات بسیار مناسبی رو برای فرد خواهد داشت. حالا افرادی که دارای سبک دیداری هستن، خب قطعا هر چیزی که بتونه با چشم تحریک کنه اونها رو و نمودارها، رنگها، تصاویر، اینها یا هایلایت کردن مطالب، اینها همش میتونه باعث بشه که فرد بهتر مطالب رو یاد بگیره و به ذهن بهتر بسپاره. اینها اینه که توصیه میشه افرادی که دارای این سبک هستن سعی کنن از نمودارها، چارتها، جدولها یا فیلمهایی که میتونه تو این زمینه بهشون کمک کنه داشته باشن، یا خودشون مطالبی رو که به سبک حالا یادداشت میکنن و در معرض دید خودشون قرار میدن به صورت خلاصه این مطالب در موقعی که به حال نیاز هست بتونن مرور کنن و حتی از تصویرسازی ذهنی برای مرور مطالب و تمرکز روی مطالب نیز توصیه میشه که این کار انجام بدن و تو ذهن خودش مطالب رو به یه شکلی تصویرسازی کنه، اون مطالب رو که خونده شکلهایی رو در ذهن خودش تجسم کنه و یادآوری مطالب به صورت ذهنی میتونه کمک کنه که افرادی که دارای این سبک هستن از این روش بهره بیشتری رو ببرن. حالا افرادی که دارای سبک شنیداری هستن که فقط با شنیدن در حقیقت میتونن توان بهتری رو برای بیاد سپاری مطالب داشته باشن، این لازم هست که متوجه این مسئله باشن و بیشتر از فیلم هایی که به صورت حالا صوتیست یا جلسات سخنرانی که ضبط شده استفاده کنن و گوش بدن، که اینا میتونن در بعضی مواقع حتی زمانهایی که زمانهای مرده یعنی هست، مثلا در مسیر رفت آمده به خونه یا اواخر شب که بخوان بخوابن، در گوش خودشون بذارن و گوش کنن، قطعا میتونه میزان یادگیری این افراد رو بالا ببره اینها و مطالب رو بهتر به ذهن بسپارن. افرادی که دارای سبک حرکتی هستند، افرادی که خیلی فعال هستند، تحرک بیشتری دارند و معمولاً نمیتونن یه جا راحت بشینن و برای خوندن معمولاً لازمه که راه برن، در طول اتاق راه میرن، تکرار میکنن مطلب و اینها، معمولاً این سبک حرکتیه با یک سبک دیداری که مطالب در جلو چشمشون باشه راه برن، یا شنیداری که توی گوششون باشه و حرکت کنن مطالب رو بشنون، اینها میتونن میزان یادگیری خودشون رو به این روش بالا ببرن. بنابراین بعضی اوقات ممکنه ما والدین شکایت کنن که فرزند من موقع مطالعه سعی میکنه همش راه بره، مشکل نیست، به حال این سبکش سبک حرکتیه و این افراد میتونن با این روش بهتر یا مناسبتر یاد بگیرن. بنابراین ضرورتی نداره که حتما فرد یه جا راحت بشینه و صدای ازش بیرون نیاد و بخواد مطالعه کنه، این برمی‌گرده به سبک مطالعه فرد.
اونایی که سبک کلامی دارن با تکرار کردن مطالب، توضیح دادن مطالب، بیان کردن مطالب برای خودشون یا دیگران، صحبت کردن اون موضوع برای خودشون یا دیگران، قطعا باز میتونن میزان یادگیری خودشون رو به این سبک افزایش بدن. بنابراین تو این 4 تا سبک هر کدوم از دانش آموزا بایستی تشخیص بدن که سبک مطالعه مسلط اونها کدومه و از این سبک در مطالعات خودشون استفاده کنن تا میزان یادگیری خودشون رو نسبت به این مطالب بتونن افزایش بدن و بازه مناسبی رو نسبت به کارشون داشته باشن. حالا اینکه برای امتحان و برای یادگیری دروس فرد باید چه کار رو انجام بده و چه روش هایی رو داشته باشه، باز توصیه هایی از طرف کارشناسا و متخصصین روانشناسی تربیتی انجام میشه و اینه که فرد بتونه واقعا برای یک امتحان از قبل آماده باشه و مراحل آماده سازی رو برای خودش خیلی زود شروع کرده باشه و مطالب رو جمع نکنه در حقیقت برای دقیقه آخر و ساعت‌های آخر که فرصتی دیگه واقعا نداره و نمیتونه یا با عجله مطالعه کنه. و همونطور هم که در قسمت قبل عرض کردم، چون حجم مطالب زیاد میشه و از عهده انجام مطالب درست بر نمیاد، میتونه احساس یأس و ناامیدی رو در افراد بالا ببره و به همین خاطر رها کنن و نمیتونن بخونن. بسیاری از افراد در مواقعی که واقعا نزدیک به امتحان میشن، به خاطر اینکه حجم درس ها رو خیلی بالا میبینن و احساس میکنن که نمیتونن از عهده خوندن اون مطالب بر بیان، به نوعی سعی میکنن رها کنن و ادامه ندن. بنابراین اینی که حتما برای یک امتحان بتونیم زمان کافی رو بذاریم، از قبل شروع کنیم و ذره ذره مطالب همونطور که عرض کردیم با زمانهای کوتاه پیش ببرن اینها و تو جایی رو که قطعا میشینن مطالعه میکنن، باز توصیه است که نور کافی باشه، دمای مناسب باشه، همونطور که عرض کردم وسایل اضافی نباشه، وسایلی که میتونه حواس فرد رو پرت کنه. فرض کنید موبایل کنارش باشه، اگر ایشون داره درس رو مطالعه میکنه، یه پیام میاد براش، بخواد پیام رو برداره بخونه و احتمالاً جواب بده به فرد، خب خیلی از وقتش رو میگیره و دو مرتبه تا بخواد برگرده به فضای مطالعه و ذهنش رو متمرکز کنه ممکنه 20 دقیقه 10 دقیقه ربع ساعت وقتش رو از دست بده و دو مرتبه برای گرفتن یه تمرکز مناسب حداقل 5 دقیقه 10 دقیقه درگیر باشه و همین باعث میشه که میزان زیادی رو وقت تلف کنه. اینها اینه که سعی کنه اون شرایط محیطی رو کاملا رعایت کنه، وسایل اضافی رو جمع کنه و مطالبی رو که مربوط به اون درسه و فکر میکنه نیاز داره رو از قبل کنار خودش بذاره که دیگه نیاز نباشه. الان که شروع کرد به مطالعه درس فیزیک، فرض کن فلان جزوه هم نیاز داره، حالا وسطش دو مرتبه میخواد بلند شه بره جزوه رو بیاره و این رفت و برگشت ممکنه یه سری مسائل، یه سری موضوعات چشمش به تلویزیون بیفته، به کامپیوتر بیفته، یه دو مرتبه باز از فضای مطالعه دور بشه. اینه که توصیه میشه که موادی رو که مطالبی رو که جزوه هایی رو که لازم داره از قبل آماده کنه و کنار خودش بذاره. همونطور که عرض کردم هر درسی نیاز به زمان مطالعه خودش داره. من نمیتونم همون زمانی رو که ممکنه برای درس فارسی نیاز دارم برای درس زبان انگلیسی بخوام بذارم، یا درسی رو که مقدار زمانی رو که برای درس زبان انگلیسی لازم دارم برای فیزیک یا شیمی بذارم. این یک بحث فردی و شخصی است که افراد میتونن تشخیص بدن که واقعا برای این درس چقدر وقت نیاز دارن که یک فصل رو بخونن یا دو فصل رو بخونن و این وقت رو بتونن در فواصل منظم تقسیم کنن، وقت کافی رو برای اون بذارن. چون گفتم اگه این وقت کافی نباشه و فرد یه وقت کوتاهی رو برای یه مطلب میذاره که نیاز به زمان بیشتری داره و اون رو یاد نمیگیره، به غلط بازخوردی که به خودش میده که من درس یاد نمیگیرم، در حالی که این نیست. نیاز به تمرین کافی است که فرد بتونه واقعا اون مطلب رو یاد بگیره. همونطور که شما اگه بخواید یه ورزش رو مثل شنا شروع کنید، اگر رفتید یه جلسه، نمیتونید بر اساس یه جلسه یا دو جلسه بگید نه خب من یاد نمیگیرم، شنا فایده نداره و باید رهاش کنم، در حالی که نه، اون زمان کافی و تعداد جلسات کافی رو که میذارید برای یادگیری و افزایش مهارت شناتون میتونه
قطعا در پایان اون مدت به شما در یادگیری مناسب کمک لازم رو داشته باشه. توصیه برای تمرین و مرور، در حقیقت مرور سوالات امتحانی که قبلا واقعا تو اون درس بوده و کمک میکنه به شما که با نحوه سوالات آشنا بشید و زمان پاسخگویی خودتون با اون سوالات رو نیز در نظر بگیرید که بدونید واقعا توان شما برای اینکه سر جلسه به سوالات پاسخ بدید چقدره. اگر احتمالاً احساس میکنید که زمان پاسخگویی شما کنده یا نیاز به زمان بیشتری داره، با تمرین بیشتر و حل مسائل بیشتر میتونید سرعت مطالعه، سرعت پاسخ دادن خودتون رو به سوالات بیشتر بفرمایید. اینها حالا به خصوص افرادی که بحث مسائل کنکور دارن، خب این زمان خیلی مهم هست و زمان پاسخگویی به سوالات باید بتونن افزایش بدن، سرعت پاسخگویی به سوالات رو. دیگه بعضی ممکنه واقعا خوب مطلب رو یاد گرفتن، بلدم هستن، ولی وقتی که میخواد به یک سوال پاسخ بده ممکنه یک دقیقه، یک دقیقه و نیم، دو دقیقه واقعا طول بکشه که به سوال پاسخ بده و این زمان باعث میشه که نتونه واقعا همه سوالات رو پوشش بده و احتمالاً یه سری سوالات از دست بده. برای مطالعاتی که دارید انجام میدید هدف بذارید. هدفتون از مطالعه چیه؟ هدف اینه که من اگه این مطلب رو میخونم بتونم فرض کنید زمان حال ساده رو بلد باشم و سوالاتش رو بتونم جواب بدم، یا فرض کن این فصلی که میخونم از کتاب دینی رو بتونم اونو خلاصه کنم، یا مفاهیم کلیدی مثلا درس عربی رو تو این درس بتونم بفهمم. مشخص کردن اهداف برای خودتون و رسیدن به این اهداف، در حقیقت بازخوردهایی که ما به خودمون میدیم، کمک میکنه که احساس خوبی رو نسبت به خودم داشته باشم، اعتماد به نفس خودم در اون زمینه بالا بره و احساس میکنم که میتونم از عهده یادگیری مطالب بر بیام و توان و انگیزه من رو برای ادامه مطالب بالا ببره. همونطور که عرض کردیم بعضی اوقات لازم هست ما برای امتحانات در طول مطالعات خودمون خلاصه نویسی، یادداشت برداری، نمودارها، جدولها، چیزایی که میتونه خلاصه کنه درس رو و یک جمع‌بندی مناسب و از دروس در اختیار ما بذاره داشته باشیم، تا برای زمانهایی که به امتحان نزدیک میشیم با مرور این مطالب مهم کار ما رو راحت کنه و دیگه نیاز به این که بخوایم واقعا ساعتها وقتمون رو برای خوندن مطالب بیشتر هدر بدیم که فرصتی هم نداریم کاهش بده و بتونیم بازده مناسبی رو داشته باشیم. بعضی اوقات مطالعه گروهی رو پیشنهاد میکنن، مطالعه جمعی رو، چند تا از دوستا کنار همدیگه باشن و بخوان در رابطه با یک مطلب برای همدیگه توضیح بدن و صحبت کنن، که گفتیم اینها بیشتر افرادی هستن که هم گفتاری کلامی و هم احتمالاً شنیداری هستن که میتونن با توضیح دادن دیگران درس رو بهتر بفهمن و حتی خودش این درس رو بهتر یاد بگیره. اینها البته تو این روش میتونه میزان حواس پرتی هم بیشتر باشه، چون گروه ممکنه از موضوع به نوعی خارج بشه یا صحبت‌های متفاوتی رو داشته باشن که روی یادگیری به نوعی تأثیر منفی رو داشته باشه، به شرطی که این گروه یه گروه منسجم و خوبی باشن و میزان حواس پرتی و میزان خارج شدن از مسائل درسی درشون کمتر باشه. این میزان یادگیری میتونه توی مطالعه گروهی خیلی خوب باشه و افزایش مناسبی رو داشته باشه. و قطعا همینطور که باز صحبت شد، سبک مطالعه حتما باید روشن باشه که من سبک مطالعه‌ام چیه، که بتونم بر اساس اون سبک مطالعه خودم رو پیش ببرم و عملکرد بهتر و نتیجه مناسبتری رو از مطالعه خودم داشته باشم. یکی دیگه از مواردی که خیلی مهم هست و توصیه میشه حتما، میزان استراحت بین جلسات مطالعه است. اگر واقعا افراد این زمان مطالعه رو به خود، این زمان استراحت رو در زمان مطالعه به خودشون ندن، قطعا مغز خسته میشه و ممکنه مطالب ما به مغز بدیم ولی در پس گرفتن مطالب دچار مشکل خواهیم شد، چون مغز نمیتونه واقعا فرصت دسته‌بندی و طبقه بندی مطالبی رو که خوندیم داشته باشه. به همین خاطر توصیه میشه که با زمانهای کوتاه که مثلا 30 دقیقه باشه، 10 دقیقه، ربع ساعت استراحت رو فرد به خودش بده و نگران این نباشه که ممکنه حجم مطالب زیاد باشه و نتونه از اوتش بر بیاد، چون گفتم با زمان بندی مناسب میتونه و فواصل کوتاه میتونه از عهده مطالبی رو که قرار هست مطالعه کنه به خوبی بر بیاد و میزان یادآوری مطالب درش نیز بسیار زیادتر باشه. و نکته بعدی اینه که همونطور که عرض کردیم
به صورت مرتب و منظم از زمان مطالعاتش استفاده کنه و از انباشتن مطالب برای شب امتحان خودداری کنه، چون قطعا نمیتونه از عهده اون مطالب بر بیاد. حالا ممکنه در بعضی مواقع افرادی هستن که احساس میکنن میتونن شب امتحانی باشن و مطالب رو بخونن و به ذهن بسپارن، اینها معمولا میزان یادگیری پایینه و به سرعت هم میتونن فراموش کنن، و به خصوص برای افرادی که بخوان کنکور بدن اصلا این سبک که جواب نمیده و نمیتونن واقعا ده ها مطلب و کتاب رو در ذهن خودشون برای یه شب بخوان مرور کنن و تو ذهن بسپارن. اینه که باید سعی کنیم از قبل مطالب رو در ذهن خودمون جمع آوری کرده باشیم، خونده باشیم و مطالب رو خلاصه کرده باشیم تا بتونیم به موقع ازش استفاده کنیم. در رابطه با مطالبی که فرد نمیدونه یا اطلاعی نداره، خب قطعا لازم هست از افرادی که در این زمینه میتونن بهش کمک کنن، حالا ممکنه خانواده باشه، برادری باشه، خواهری باشه، دوستی باشه، معلم باشه، بتونه اشکالات و ضعف‌های خودش رو جبران کنه و اونایی که بلد نیست و واقعا بپرسه تا اون ابهام و عدم آشنایی با اون مطلب رو بتونه برطرف کنه. اینها قطعا اینکه همطور که چند دقیقه پیش عرض کردم، برای افرادی که درس‌های عمومی و اختصاصی رو به خصوص تو کنکور دارن میخونن، این ساعت مطالعه نمیتونه یکسان باشه، یعنی باید برای درس‌های اختصاصی خب قطعا وقت بیشتری داشته باشن، برای درس عمومی به همین ترتیب کمتر از اون. حالا بعضی ها ممکنه توی حفظ مطالب مشکل داشته باشن، اینکه ساعت یعنی زمانهای مطالعه کوتاهشون رو بیشتر میکنن و تکرار مطالب، یکی از مسائلی که معمولا دانش آموزا خیلی کم اش استفاده میکنن، مرور و تکرار مطالب، چون واقعا در خوندن یک جلسه و یک روز به میزان 60-70% مطالب فراموش میشه. اینه که اگر من بتونم مرتب این مرور رو داشته باشم، میزان ذهن سپاری و یادآوری مطالب میتونه بیشتر باشه در ذهن من و به موقع بتونم از اون مطالب استفاده لازم رو داشته باشم. حتما برای تنظیم ساعت خواب خودتون اقدام کنید، سعی کنید خواب مناسبی رو داشته باشید و برای بیدار شدن منظم روزانه هم نیز خیلی مهمه که این نظم رو هم در مطالعه و هم در بیدار شدن داشته باشید، در خوابیدن و بیدار شدن داشته باشید. و توصیه 7-8 ساعت خوابیدن کافی رو داشته باشین. افرادی که به خصوص اونایی که کنکوری هستن و متاسفانه یه سبک غلط مطالعاتی رو دارن که شبها بیدار میمونن و روز رو میخوان بخوابن، اینها معمولا دچار مشکل خواهند شد به دو دلیل. یک، اینکه به هر حال این سبک بیدار موندن شبانه باعث میشه که شب کنکور هم نتونن واقعا خواب مناسبی داشته باشن و بیدار بمونن و قطعا صبحی که سر جلسه شرکت میکنن انرژی و انرژی کافی و اون هوشیاری کافی رو برای امتحان ممکنه نداشته باشن. به اضافه این که در دراز مدت وقتی که افراد شبانه بیدار میمونن، هورمون ملاتونین که برای تقویت سیستم دفاعی بدن هست و فقط در شب و تاریکی ترشح میشه رو ندارن و قطعا این افراد در دراز مدت دچار استراب و نقص توجه خواهند شد، یکی از مسائل مهمی که خب ممکنه بیشتر دانش آموزا از اون گله داشته باشن که ما مطالبی رو که میخونیم تو ذهن نمونه یا نمیتونم درست توجه و تمرکز رو داشته باشم. یکی از دلایلش میتونه این بدخوابی های یا بیدار موندن های شبانه باشه که توصیه میشه واقعا خواب شبانه تون رو به هیچ وجه از دست ندید. بسیار خوب. مطلب بعدی اینه که وقتی که امتحان رو انجام میدید، دیگه زیاد نیست خودتون رو درگیر نکنید که واقعا حالا چی کار کردم، نتیجه امتحان چی شد، نمرش چی شد، چون وقتی که شما بیش از حد درگیر اون مسئله میشید و میرید نگاه میکنید سوالات چقدر درست جواب دادید، چقدر غلط جواب دادید و اینها، این باعث میشه که اگر احتمالاً سوالاتی رو غلط جواب دادید یا درست پاسخ ندادید، میزان نگرانی و استراب شما رو بالا ببره و برای امتحانات بعدی هم نیز به نوعی این استراب بالا و انگیزه پایین و یا سرخوردگی یا ناامیدی رو در اون دروس بیشتر کنه و نتیجه مناسب و ممکنه از امتحان بعدی نگیرید. بنابراین توصیه میشه در روالی که دارید امتحان میدید، بذارید امتحانا که تمام شد، خب کاری بیاد دست شما بر نمیاد، نتیجه رو نمیتونید عوض کنید، اینه که سعی کنید به امتحان بعدی بپردازید و زیاد خودتون رو درگیر نتیجه این امتحان
نکنیم. توصیه برای نوشیدن آب چه در روزایی که حالا عادی مطالعه می‌کنیم چه در جلسه امتحان خیلی میتونه مفید و مؤثر باشه و کمک کنه به یادگیری بهتر شما. اینی که معمولا در طول روز که مطالعه می‌کنید مقدار آب کافی، نوشیدن آب کافی خیلی توصیه میشه. خوردن غذاهای مقوی باز توصیه میشه. از خوردن شیرینی هایی که فقط میتونه به خصوص در جلسه امتحان که فقط استرس و اضطراب رو به نوعی بالا ببره و در یه مدت کوتاه هم ممکنه انرژی به شما بده ولی به شدت یا بعدش انرژی شما افت پیدا بکنه و انرژی شما تمام میشه رو واقعا نداشته باشید و از مواد قندی درست مثل کشمش و عسل اینها میتونید استفاده ای رو داشته باشید و این نوشیدنی های شیرین خیلی کمکی به شما نخواهد کرد. حالا اینکه وقتی ما میگیم مطالعه فعال، بعضیا خب یاد گرفتن که تا کتابو باز میکنن و جلو خودشون میذارن شروع میکنن به خط کشیدن، یعنی هر خطی رو که میخونن هی مرتب خط میکشن یا هایلایت میکنن مطالبو. این واقعا خیلی کمکی نمیکنه به بحث مطالعه فعال. مطالعه فعال همونطور که عرض کردم بر اساس این هست که فرد بتونه خودشو با مطلبی که میخونه درگیر کنه، یعنی واقعا برای خودش بتونه مطلب رو توضیح بده، همطور که عرض کردم بتونه حتی سوالاتی رو برای خودش در اون مطلب پیدا کنه، اینها که واقعا آیا چه سوالاتی من میتونم تو این بحث یا تو این مطلبی که خوندم بیرون بیام، یا دقیقا این مطلب در رابطه با چه چیز بود، هدف این درس چی بود، یا من چه چیز و یا چه برداشتی رو از این درس کردم. اینها همش میتونه کمک کنه که مطالعه فعال بشه و توضیحات خودش، نمودارهایی که میکشه، تصاویری که میکشه، توضیحاتی که رو شکلها میده، اینها میتونه کمک کننده باشه. بنابراین خط کشیدن یا هایلایت کردن زمانی که شما مطلب رو فهمیدید و درک کردید میتونه مناسب باشه، ولی صرف فقط خط کشیدن زیر مطالب در حالی که هنوز مطلب رو درست متوجه نشدید هیچ کمکی به شما نمیکنه. توی دروسی که به هر حال حفظی هستن، همونطور که عرض شد، معمولا خب دروس حفظی میزانه به ذهن سپاری خیلی کمتره و زود فراموش میشه، تکرار این مطالب در فواصل کوتاه و مرور اونها خیلی خیلی میتونه کمک کننده باشه. مفاهیم رو بتونیم برای خودمون تو اون دروس پیدا کنیم، حالا تو عربی باشه توی فارسی باشه، اینها بتونیم برای خودمون توضیح بدیم. مقایسه هایی که با هم دیگه میکنیم، این دستور مثلا دستور عمل با این سبک زمانی رو با سبک زمان دیگه، اینها نیز میتونه کمک کنه که میزان یادآوری مطالب در ذهن بیشتر باشه و درک درستی رو یا فهم درستی رو از مطالب داشته باشه. برای دروسی که به هر حال فهمیدنی هستن مثل دروس فیزیک، شیمی، ریاضی، قطعاً فقط صرف خوندن کمک نمی‌کنه. بعضیا همون سبکی رو که عرض کردم، مثلا همون روشی رو که برای خوندن فارسی دارن یا برای خوندن درس زبان دارن، ممکنه برای ریاضی هم بخوان داشته باشن. وقتی هم می‌خونن ممکنه متوجه بشن که چی دارن می‌خونن، ولی چون عملی است، کاربردی است و باید بتونه فرمول‌ها و مفاهیمی رو که می‌خونه در عمل بتونه استفاده کنه و بهره ببره از اونها، اینه که اینجا ممکنه بهش کمک نکنه و لازمه تو دروس فهمیدنی و دروس تخصصی حتما از حل تمرین به مقدار زیاد واقعا بتونه استفاده کنه تا جایی که واقعا این نیاز برطرف بشه و احساس کنه که این درس و یا این مطلب و یا این فرمول و یا این قانون رو فهمیده و میتونه به درستی اونو در جای مناسب به کار ببره. یکی از روش هایی که مناسب هست و توصیه میشه تمرین توضیح شده هست، یعنی شما بتونید این زمان مطالعتون رو به شکل مناسب روی درس های متفاوت قرار بدید و ازش استفاده لازم رو داشته باشید. حالا در روزهای متفاوت، در روزهای متوالی شما بتونید رو درس‌های متفاوت مثلا نیم ساعت نیم ساعت، یا بعضی اوقات تو درس‌های مثلا عمومی یا حفظی میتونید ربع ساعت هم باشه، اینها رو بذارید و این زمانتون رو توضیح کنید رو دروس مختلف، تا اینکه بخواد روی یه درس تکیه کنید. قطعا میتونه کمک کنه که در یه فاصله زمانی میزان حجم مطالب رو که خوندید تو دروس مختلف پوشش بده و میزان یادگیری شما نیز بالا بره. و همونطور که عرض شد
خود زمان مطالعه مهم نیست. بعضی ها متاسفانه تو این دام ذهنی میفتن که فرض کن مثلا دوست من روزی 8 ساعت مطالعه میکنه، من روزی 5 ساعت دارم مطالعه میکنم، و این باعث نگرانی یا به هم ریختگی و استراب در فرد میشه، در حالی که کیفیت مطالعه مهمه. ما چطور از این زمان استفاده میکنیم مهم هست و اینها، وگرنه اینکه مهم نیست که حالا فرد 5 ساعت بوده، 6 ساعت بوده، 10 ساعت بوده. عملکرد فرد و بازده فرد تو اون زمان میتونه بسیار بسیار مناسب باشه. بنابراین با توجه به تفاوت‌های فردی این توصیه میشه که مقایسه واقعا نشه که حالا فرد دوست من مثلا روزی 200 تا تست میزنه، من 50 تا تست دادم. این مهم نیست به خودی خود، مهمه که آیا این 50 تست میتونه کمک کنه به شما که یادگیری شما رو در اون درس افزایش بده یا میزان ابهامات شما در اون درس برطرف کنه. بسیار خوبه و بنابراین نیاز نیست که من نگران باشم که خب حالا ممکنه اون بیشتر زده یا اون بیشتر خونده. و همونطور که عرض کردم، ضرورتاً مطالعه یا زمان مطالعه بیشتر به معنای توانایی بیشتر یا درک بهتر از مطالب نیست. ممکنه من به عنوان فرد نیاز دارم که زمان بیشتری رو برای یک درس، برای فهم یک درس بذارم. اینا همونطور که ممکنه یک نفر رانندگی رو توی 20 جلسه یاد بگیره، یکی دیگه اون رانندگی رو تو 15 جلسه یاد بگیره. اینها بنابراین این تفاوت‌های فردی رو نیز باید داشته باشیم و خیلی تو این دام نیفتیم که خودمون رو زیاد مقایسه کنیم و احساس کنیم که نه خوب نیستم یا دیگری خوبه یا من عقب هستم. بر اساس ذهنیات جلو نرید و واقعا بر اساس عینیات و واقعیتی که روبروی شماست. که خب من میبینم بعضی از دانش آموزا وقتی میپرسم معدل خوبه، توانایی درس خوبه، از عهده امتحانات در طول سالها بر اومده، ولی نگرانه که من عقب هستم یا دوستان من بیشتر دارن میخونن. مهم نیست. بنابراین صرف بیشتر خوندن واقعا نشانه توانایی بیشتر نیست. حتی بعضی اوقات ممکنه احساس ضعف بیشتری باشه که فرد نیاز به زمان بیشتری رو داره. زمانهای که درساتون هم توی گفتم به روز بخونید و حتی زمانهای کوتاه 15 دقیقه تا 20 دقیقه هم میتونه جوابگو باشه برای شما اگر به صورت منظم باشه. و بازم تأکید بر روی این که این زمانها کوتاه، حتی اگر قراره بیشتر هم باشه، من میخوام 4 ساعت بخونم، عرض کردم بیام اینا رو تقسیم کنم به 8 جلسه 30 دقیقه‌ای، حالا بیشتر هم بخونم و بینش بین هر نیم ساعت هم 10 دقیقه تا ربع ساعت بخونم استراحت بدم، قطعا میتونه بازده و عملکرد بهتری رو تو زمینه داشته باشه. حالا بحث یک خلاصه هم در رابطه با استرس و استراب کنکور صحبت کنیم، ببینیم که خب چیست واقعا دلیل این استرس و استراب چیه و چرا افرادی که به حال 12 سال امتحانهای متعدد دادن و معمولا هم توی این امتحانات موفق بودن، معدلهای خوبی رو داشتن، به قول معروف دیگه گرگ بارون دیده شدن از امتحان، چرا اینقدر از کنکور وحشت دارن و اینو بیش از حد بزرگ میکنن و برای خودشون یه قول میسازن از کنکور و باعث میشه نسبت به توانایی‌های خودشون دچار تردید بشن اینها. و این وقتی است که فرد بیشتر به ذهن بنا میبره تا واقعیت. خب احساس عدم آمادگی، فقط حس میکنم آماده نیستم، حس میکنم کم خوندم، حس میکنم که کافی نیست، حس میکنم عقب هستم. ولی وقتی که واقعا پرسیده میشه به چه دلیل احساس میکنی عقب هستی یا کجاها عقب هستی یا چقدر عقب هستی از دروس، واقعا جواب درستی رو دانش آموز نداره بده و بیشتر ذهنیت خودشه که اونو دچار نگرانی میکنه و احساس میکنه که واقعا ممکنه از عهده دروس بر نیاد یا توانشو نداشته باشه یا تو امتحان دچار مشکل بشه. ولی وقتی که به واقعیت‌ها تکیه میکنه و اونو در مقابل واقعیت‌هایی که داشته در طول سال‌ها قرار میدیم، نه، عملکرد خوب و مناسب و بازده مناسب در امتحاناتش داشته. بنابراین توصیه ما اینه که تکیه بر واقعیت‌ها تا ذهن میتونه کمک کنه که افراد این حس عدم آمادگی یا حس خوب نبودن یا حس بلد نبودن رو باش مقابله کنن. البته خب بعضی اوقات ممکنه افراد واقعا وقت کافی رو نگذاشتن و تلاش کافی رو نکردن و نیازی رو که باید بوده براش بذارن، خب اون بحث جداگونه است. و حال وقتی که من این توانایی رو نداشتم یا تمرین کافی رو نداشتم، نمیتونم از خودم انتظار داشته باشم که عملکرد مناسبی رو توی اون درس یا توی اون امتحان داشته باشه.
بعضی ها به دنبال این هستن که بهترین و عالیترین یا برترین فرد در کنکور باشند و این هم یکی از مسائل و مشکلات و استرابه هایی است که فرد رو در بر میگیره و همیشه ترس از این که نتوانند بهترین باشند یا برترین باشند یا از دیگران جلو بیفتند، این باعث میشه که ذهن اونها دائم درگیر این مسئله باشه و به خاطر همین به جای تمرکز بر یادگیری مطالب درسی و حل تست ها بیشتر نگران از دست دادن این موقعیت های برتر هستند و این باعث میشه که فرد نتونه واقعا نتیجه مناسب رو از کار خودش بگیره. متاسفانه بعضی اوقات بعضی از دوستان دانش آموزها رو نیز به این استراب سوق میدن و زیاد روی بحث تراز یا بحث تک رقمی بودن رتبه خیلی تاکید میکنن، در حالی که اگر دانش آموزی درست مطالب رو بخونه و درست عملکرد مناسبی رو در مطالعاتش داشته باشه قطعا میتونه تراز خوب یا رتبه خوبی رو نیز داشته باشه. ولی وقتی که ذهن فرد فقط به سمت تراز کشیده میشه یا ذهن فرد فقط به سمت تک رقمی بودن کشیده میشه، یک استراب زیادی رو در فرد ایجاد میکنه که مبادا نتونم اون رتبه یا اون تراز مورد نظر رو کسب کنم و این باعث میشه که استراب عمل کرده فرد رو کاهش بده و نتونه واقعا درست از توانایی خودش استفاده کنه. چه بسیار افرادی که واقعا دروس رو بسیار خوب خوندن، بسیار خوب مطالعه کردن و حتی صفحات کتاب هم میتونن به یاد بیارن که تو فلان صفحه چه مطلبی رو نوشته، ولی وقتی که سر جلسه امتحان نشستن به خاطر اون انتظاری که از خودشون داشتن و ترس از این که مبادا اون اتفاق نیفته باعث شده که عملکرد ذهنیشون کاهش پیدا کنه و فرد نتیجه مناسب رو از اون امتحان نتونه بگیره. اینها افرادی که وقت کافی رو نداشتن برای مرور و مطالعهشون، باز اینا میتونن به نوعی استراب داشته باشن و قطعا هم تو گرس کردم نیاز هست که اون از قبل به فکر باشیم و نمیتونیم واقعا در یه فرصت کوتاه باقی مانده به کنکور نگران این باشم که چرا من نخوندم و چرا من مطالعه رو نداشتم. یا افرادی که معمولا دنبال یه نتیجه خاص یا یک در حقیقت چیز منحصر به فرد میگردن، حتما فلان رشته یا حتما فلان دانشگاه فقط، یعنی یک انتخاب و عدم انعطاف پذیری، اینها نیز میتونن باز دچار این نگرانی و استرس و اضطراب بشن که اگر من اون رتبه ای رو که میخوام یا اون دانشگاهی رو که میخوام یا اون رشته ای که میخوام به دست بیارم تمامه، یعنی در حقیقت به نوعی میتونن افراد صفر یا صد باشن. به همین خاطر اینها میتونن به شدت تحت تاثیر مسائل استرابی باشن که استراب زمانی که میزان زیاد میشه عملکرد فرد رو کاهش میده و علارغم توانایی ها و پتانسیل های خوبشون متاسفانه نمیتونن نتیجه مناسب رو بگیرن. بعضی اوقات فرد مطالب و مفاهیم خوب یاد نمیگیره و ازش میگذره، در حالی که گفتیم تو مطالعه مناسب و مطالعه درست فرد باید بتونه این مفاهیم رو به ذهن بسپاره، مطالب و مفاهیم رو برای خودش حل کنه، حلاجی کنه، بتونه توضیح بده برای خودش و یادگیری خودش رو تثبیت کنه. اگر نه، اگر قرار باشه فقط صرفا یک مرور عادی روی مطالب باشه قطعا نمیتونه نتیجه خوبی رو داشته باشه. گاهی اوقات افراد و دانش آموزا از طرف خانواده تحت فشار هستن برای یک نتیجه و این باز استراب بسیار زیادی رو در افرادی که کنکور دارن ایجاد میکنن. این که توصیه میشه به خانواده، واقعا دانش آموز خودش به اندازه کافی استرس و استرابش رو داره که چگونه از عهده این حجم از مطالب و دروس و امتحانات بتونه بر بیاد. حالا ما هم مرتب اونها رو تحت فشار میذاریم برای کسب نتیجه مناسب یا رشته مناسب. این باعث میشه که همونطور که عرض کردم استراب بیش از حد دانش آموز رو بگیره و نتونه. و استراب در حد معمولش ما میدونیم که خوب هست و میتونه کمک کنه به انگیزه بیشتر برای تلاش، ولی وقتی که زیاد میشه نه، عمل کرده فرد رو میاره پایین. اینی که توصیه میشه بعضیا واقعا والدین بچه‌هاشون از همون کلاس دهم که وارد میشن حتی با عناوین خاصی اونها رو صدا میکنن و به خاطر همین فرد به تدریج احساس میکنه که اگر نتونه این نیازها رو برآورده کنه چقدر بد خواهد بود، نمیتونه فرد خوبی باشه یا فرد دوست داشتنی باشه یا قدردانی باشه. به همین خاطر این استراب سراپای وجود رو میگیره و مرتب در کسب نتیجه مناسب دچار مشکل خواهد شد. احساس رقابت با دیگران، گفتم وقتی که فرد
اینو باز به غلط بعضی ها اینو درگیر میکنن، حالا یا خانواده ها باز مرتب دیگران رو به رخ فرزندانشون میکشن، یا نه خودشون، خود دانش آموز خودشون با کسی دیگه مقایسه میکنه یا رقابت میخواد داشته باشه، این باعث میشه که باز یه مقداری از انرژی و توان فرد صرف این استراب و نگرانی باشه که چقدر میتونه از دیگری خودش جلو بزنه یا از دیگری بهتر باشه. اینا اتفاقات در رویدادهایی که به حال تو زندگی هر کسی ممکنه به وجود بیاد باز میتونه استرس و استراب در فرد ایجاد کنه. حالا مشکلات خانوادگی، طلاق، نمیدونم اعتیاد، درگیری، تنش توی خانواده، اینها نیز میتونه عواملی باشه که استراب و استرس رو در فرد بالا میبره، که توصیه میشه واقعا والدین به خصوص در ایام امتحانات حتی الامکان از این مشاجرات و بحث ها و درگیری ها دوری کنن و محیط خونه رو بتونن یک محیط امن و آرومی برای دانش آموز داشته باشن و تا دانش آموز بتونه واقعا نتیجه مناسبی رو از کارکرد و عملکرد خودش بگیره. اینها باز در کنکور هم تو که اسکن در قسمت قبل به خصوص خواب مناسب و عادت خوب برای مطالعه بسیار میتونه کمک کننده باشه. نظم و ترتیب توی خواب، توی تغذیه، توی مطالعه، این نظم بسیار بسیار میتونه کمک کننده باشه و افراد رو در یک چهارچوب منظمی قرار بده که بتونن به شکل مناسبی از توانای خودشون بهره برداری درستی رو داشته باشن. توصیه برای کاهش مصرف قند و شکر، چون به حال هورمون استرسی که ترشح میشه کورتیزول میتونه بر میزان مصرف قند تاثیر داشته باشه و هرچی این میزان بیشتر بشه میتونه این ترشح هورمون رو بیشتر کنه و استرس رو در فرد بالا ببره. اینه که مصرف قند و شکر یا نوشیدنی های شیر خیلی توصیه نمیشه. اینها افراد بتونن واقعا از قبل هم آمادگی که عرض کردم داشته باشن، سوالات مختلف سال قبل رو حل کنن، آمادگی کافی رو داشته باشن، در خودشون ایجاد کنن و ضعف ها و احتمالاً ناتوانی های خودشون رو در قسمت های مختلف بتونن برطرف کنن. اینها و اگر هم احتمالاً در جاهایی احساس میکنن که کافی نیست یا عقب هستن، در اساس یک برنامه منظم بتونن اون ضعف ها یا کمبودها و کاستی ها رو بتونن برطرف کنن. اینها در غیر صورت فقط صرف نگران بودن به من هیچ کمکی نخواهد کرد. جمع‌بندی مطالب برای کنکور بسیار مهمه، اینه که افراد بتونن مطالبی که میخونن خلاصه کنن، جمع‌بندی کنن و بتونن از زمانهای باقی مانده برای مرور این مطالب جمع‌بندی شده استفاده کنن. نکته مهمی که در آزمون‌های آزمایشی دانش آموزا انجام میدن، برای بسیاری از دانش آموزان این آزمون‌های آزمایشی فقط شده منبع استرس و استراب، چون همطور که عرض کردم به غلط متاسفانه دانش آموز رو به سمت کسب تراز سوق میدن و دانش آموزی که امتحان میده و فقط چشمش رو ترازش هست و حالا اون مشاور یا مربی یا هر کسی که هست مرتب رو اون دست میذاره و با توجه به اون تراز اونو نمیدونم میتونه موفق بدونه یا نه، شما به جایی نخواهی رسید، شما تو با این ترازت به جایی نمیتونی برسی، فقط استراب و نگرانی در فرد بالا ببره، در حالی که هدف از آزمون‌های آزمایشی در حقیقت کسب بینش نسبت به توانایی‌های خودمون هست، نسبت به ضعف‌های خودمون هست. من تو این درس و تو این مطلب چقدر درس رو گرفتم و چقدر درس رو بلد شدم یا نه، چه جاهایش متوجه نشدم یا اشتباهات من کجاست. حتی به دانش آموزان من این مطلب رو بیشتر مواقع میگم که خوشحال باید باشید که تو آزمون هاتون احتمالاً ضعف هاتون پیدا میشه و اشتباهاتون مشخص میشه، چرا میتونید با صرف وقت مناسب و زمان مناسب این ضعف ها یا این کمبودها رو برطرف کنید تا در آزمون اصلی کمترین اشتباه رو داشته باشید. حالا برای مقابله با این استرس هایی که در مجموع هست، خب قطعاً اون روش های مطالعه صحیح، مرور مطالعه صحیح، انتظارات صحیح، همه اینها میتونه مؤثر باشه. بحث ورزش و فعالیت بدنی نیز بسیار بسیار مهم هست، چون وقتی که فرد مرتب بخواد در یه جا نشسته باشه، فعالیت آنچنانی هم نداشته باشه و مرتب هم از ذهنش داره کار میکشه، اینها خسته میشه، فشار جسمی، فشار فکری و باعث بالا رفتن استرس و نگرانی در فرد میشه. اینها اینه که ورزش به خصوص ورزش‌های هوازی میتونه بسیار مفید باشه و فرد رو در
کاهش استراب و نگرانی کمک کنه اینها. بعضی اوقات افکار مزاحمی که میاد سراغ فرد که خب دست خود فرد هم نیست، جلوش هم نمیتونه بگیره و باعث میشه که فرد و ساعتها با این فکرهای منفی درگیر کنه، توصیه میشه این فکرها رو بنویسن به صورت مرتب رو کاغذ بنویسن در حد 5 دقیقه 10 دقیقه و بعدم اونها رو پاره کنه و دور بریزه اینها. تنفس شکمی یکی از تمرینات بسیار خوبی است که میتونه در دراز مدت کمک کنه که استراب فرد کاهش پیدا کنه. اگر این فرد این تمرین رو به صورت منظم روزی 5 دقیقه انجام بده که با نشستن در یک جای ساکت و آروم با لباس راحتی است، با چشمان بسته نفس رو به مدت 5 ثانیه بالا بکشه، 5 ثانیه نفس رو حبس کنه و به مدت 6 تا 7 ثانیه نفس رو آروم از دهان خودش خارج کنه و همزمان بتونه به یه چیز خوب و مناسب در ذهنش فکر کنه و در طول این 5 دقیقه این روند رو ادامه بده، بسیار بسیار تمرین مناسبی است که در مقابله با استرس، استراب و ترس میتونه بسیار مفید باشه. شل کردن و صفر کردن عضلات، یعنی فرد بتونه یه جا بشینه و به صورت ارادی عضلات خودش رو از کف پا، ساق پا، ران، شکم، دست، بازو، شانه، گردن، صورت، اینا رو هی به تدریج اونها رو صفر کنه و عضلات رو در حد 10 ثانیه و دو مرتبه 10 ثانیه عضلات رو شل کنه، باز روزانه در حد برای شروع 5 دقیقه 10 دقیقه میتونه کمک کننده باشه که در مقابله با استرس ها و فشارهای جسمی بسیار بسیار مفید باشه و کمک کنه. گفتگوی درونی مثبت با خود در مقابل با افکار منفی که فرد سراغش میاد که من نمیتونم از عهده درست بر بیام، یا من یاد نگرفتم، یا ممکنه در امتحان نتیجه خوبی رو نگیرم، وقتی که فرد بتونه از گفتگوی درونی استفاده کنه که نه، من سالها امتحان دادم، سالها تو امتحانها موفق بودم، همیشه جز دانش آموزان موفق بودم، همیشه درسها رو بلد بودم و بنابراین نگرانی نخواهم داشت و میتونم از عهده امتحانم بر بیام و اینها. اهداف واقع بینانه، یعنی واقعا با توجه به زمان و وقتی رو که گذشته و تلاشی رو که کرده سعی کنه اهداف مناسبی رو برای خودش داشته باشه و بیش از حد بلند پروازی یا رویا پردازی نداشته باشه، میتونه بسیار به رسیدن به خواسته هاش و کم کردن نگرانی های فرد کمک کننده باشه. و تمرین‌های مراقبه‌ای که باز میتونه فرد یه جا بشینه و سعی کنه در ساکت و آروم باشه و ذهنش از هر گونه فکر خالی کنه که خب برای شروع ممکنه سخت باشه ولی به تدریج میتونه اتفاق بیفته، یا فقط به یک کلمه یا لغت آرامش بخش بخواد فکر کنه در یک زمان کوتاه مثل 5 دقیقه‌ای، اینا میتونه کمک کنه که آرامش بیشتری رو در فرد ایجاد کنه. امیدوارم با انجام این تمرین ها در فرصت هایی که باقی مونده تا امتحانتون بتونید به مقدار زیادی خودتون رو آروم کنید و استرس ها و نگرانی هایی رو که بیشتر اونها میتونه گاهی اوقات غلط باشه و فقط زایده ذهن شما باشه رو بتونید برطرف کنید و از توان خودتون برای بهره برداری از یک امتحان مناسب و پاسخ مناسب و نتیجه مناسب برسید. اینها تشکر میکنم از توجه شما، روز شما بخیر، خدا حافظ شما.